اختران دیدم که هر کس به چندین چهره دگر دارد به وصلش. به چشم اختران دیدم که هر کس به چندین چهره دگر دارد به وصلش. یکی را قهوه‌ای رنگ و یکی را زرد و دگر را با حریر رنگ سفیدش. چنین عالم عجب زیبا به گردون چرخ افلاکش به چرخان چرخ اندازش. یکی بر پایه رشد است، یکی چون افتاده بر غلطش، یکی را وقت اتمامش. دگرها بودند و رفتند، به وصل کار خود کردند، به غیر از ما دگرها خواهد آمد. چرا پس چون کس نمی‌داند چه حکمت باشد این عالم، چه کار آیین. مرا آگه به چندین عالمی دیگر، فناتر عالمی باشد به دور از ما. هر آن روزی که بگذشت شباید بر سکوتش باشد عالمی دیگر. سر اسرار الهی کس نداند بهر این عالم. سر اسرار الهی کس نداند بهر این عالم. چرا هست رسمه ها باشد درازش. گر تو را چون نکته دانی و عقل و هوش در نظر کن بهر کارای زمان. هر اصولی بهر کاری در وصول، ریزه ها را زنده باشد زیر آب و زیر خاک. چنین آموزگار خلقی را کس نباشد استاد کار، عالمی در نظامی رسم کار. نیکو گفت سخن از دل شیطنین، روزگاران را چنین باشد. در این عالم هزاران علم سری در زمین، گرچه هر کس را نباشد روزنی بر اسرار نهان. بر زبانت ذکر کن 40 را 40، به هر روز 2 هزار الله الصمد را. بگفتم این سخن به روزی از روزگاران.